داستان این قسمت با فلیم حسین شروع میشه. با اینکه این چند وقت حسابی سر شلوغ بوده و کلی اتفاق دور و برش افتاده، ولی نتونسته از پست جدید ربکا قادری بی تفاوت رد بشه. زیر عکسش 2 تا قلب گذاشته. همین موضوع هم سوژه شوخی بچه‌ها میشه. رضا با خنده بهش میگه خب چرا دیگه پا پیش نمیذاری، یه دایرکت بده، بگو با جد شخصی داری میای لس آنجلس. اما فلیم حسین سعی میکنه قضیه رو عادی نشون بده. میگه لایک کردن یه عکس که چیز عجیبی نیست و حتی از مخاطبا میخواد قضاوت کنن و ببینن حق با کیه. اما بخش عجیب‌تر برنامه مربوط به سام صابریه. رضا تعریف میکنه اولش همه فکر میکردن خبر شکستگی بینی سام صابری کار هوش مصنوعی ای آیه، چون عکس‌ها و ویدیوهایی که ازش منتشر شده بود خیلی عجیب به نظر میرسید و خیلی زود مشخص میشه که ماجرا کاملا واقعی بوده و سام توی دعوای خیابونی حسابی آسیب دیده و استخوان بینی شکسته. رضا با شوخی میگه سام قبل از اینکه خودش آسیب ببینه ماشین طرف مقابل رو حسابی داغون کرده، از لگد و مش گرفته تا حتی چکش، هر چی هم دستش بوده روی کاپوت ماشین خالی کرده. اما آخرش خودش هم بی‌نصیب نمیمونه. طبق تعریف رضا وقتی سام بعد از درگیری تصمیم میگیره ولش کنه و بره، طرف مقابل همون لحظه با سایدش ضربه محکم به صورت سام میزنه که باعث میشه بینیش بشکنه و کاملا کج بشه. بعد از این اتفاق رضا به همراه بنیامین، سهیل و پیمان سام رو سریع به بیمارستان میبرن و همونجا هم وسط فضای بیمارستان تصمیم میگیرن از کل ماجرا ولاگ بگیرن و این اتفاق عجیب دو لحظه به لحظه ضبط اخراجش میکردن از استخر. ولی من اگه استخر مختلط رفتم یه هر محیط دیگه کی رفتی؟ ولی بشه من فکر کنم اگه استخر مختلط اوج مثلا میگم حشریت و جوونی و بلوغ رفتم استخر مختلط رفتم، بعد تو ذهنم بود که الان من اونجا میرم در باشه سیخم گفتم دستم بزنم کیلو مثلا کسی نمیبینه. خیلی عجیب بود. رفتمش اصلا نگاه استجنسی از بین رفته بود. آره برای من بودم اونجا گفت دیدی اصلا آدم چیز نمیشه اونجوری فکر نمی‌کنی. اون بسی هم رفته بودی کلی گفتم ما جهان بیرون مثلا میزنه بالا اولاج بگا میری ولی آدم گزینه‌های مناسب هم اونجوری که نه فکر برای ما بود ولی آدم عادی نبود گفت نه ایتالیا بودم چند تا روس و اینا بودن اصلا تشخیص استرالیایی ولی خداییش همونجا فهمیدم هر چی از مسئله درست شده. کاملا برام ذهن ما از قسم رو تو قفس واقعا 10 دقیقه جالب بود بعد دیگه عادی بود. واقعا یعنی مدارس هم مختلفه. شاید سال اولش جالب باشه. نه 10 دقیقه یه کوسچره. نه مدارس وقتی از کلاس اول داش وقتی پیش مدرسه واسه فرق میکنه. یارو با شوهرش راه میره. رفاقه میفته پیش دبستانی شما مختلط بود شما. آره. مهد کودک خود مثلا میگم اون آقای تنهاست برو پیشش. از اول استیفن میگم بمون. داداش این از اون تنهایی که اینجا نشون میده نیست. برو بغلش بشین. تنهاست که فوش خار مادر. برو بغلش بشین. فقط تنها نباش. تو کار تنها نباشه. نکن. میری تو کار تنهاست. برو بغلش تنها. من میرم میشم. نه حساب رفت دیگه. ولی حساب. چون حساب بزنه آجی. نشدی به تو همون کار دعوا شد. برو کسکش خر. بزنه. اوه کوی مادر چیز اینی از این کی اومده کنار من. الان هم حساب تنها نیستم. همیشه زندگیمون رو هوا باشه. بریم. خب آقا یکی از کسایی که تو گیم زده بودتش، خب فلیم تو این اوضاع هم بیخیال پست آخر ربکا قادری نشد. بابا یه 2 تا قلب گذاشتم. خب کار کرد. 2 تا تو خانم مامان شما آقا وایسا میام برنامه. مامان من به چت نشون شما این خانومو نمیپسندی خدایی. من که رو در وایسی ندارم که. ها؟ فالوش دارم. وایسا. شما پس چرا پا قدم نمیری دایرکت چرا؟ بگو ما داریم میایم لس آنجلس با سرعت تمام با جت شخصی. آقا من مامان حق ندارم این عکسو لایک کنم. چرا خدایی؟ سر چی لایک کردم؟ منم لایک می‌کنم. سر چی لایک کردم؟ پاش. سلام خوبی؟ تو رو خدا کلیپ نکنید. خواهش میکنم کلیپ نکنید. بچه شما حق بدید آره یا نه بگید. شما این عکس رو حق میدید من لایک کردم یا نه؟ واقعا بعد تو جی تی ای بذارن ربکا رو. واقعا. خب بوس قندی قربونت برم دست در نکنه مهرداد دونیت کسب. آها ببین چی؟ من ساندویچ گرفتم. قشنگ شد. آره خیلی بهم میره چی بهم میاد نگاه کن. خدا
فردا هم داریم گوشات یه کچل بود شم برام؟ قرار قیافه خوشتیپ هم عوض شه دوباره رزش چی؟ چقدر بهت میاد اصلا سایز من نبود آره اصلا برای منه فکر کنم اصلا مردونه بود فکر کنم اصلا فکر کنم این مردونه. انداختم بهش شلوارش هم مردونه است آخه نه دیگه شلوارش حالا است جالب من می‌خواستم می‌خواستم اینترنتی خرید کنم بعد دوباره گفتم نه این کارو نکنم می‌خوام 2 تا شلوارک بگیرم آره 4 تا حتما تیشرت حضوری بگیرم نمونه کار اینجا تو تنته اشتباه 4 کردم تا تیشرت بگیرم ندارم دیگه اونا قدیمی شدن من اینجوری خرید می‌کنم من انقدر میگیرم دیگه از شکل میافتم بعد نه دوباره میگیرم اینقدر میگیره تا سوراخ میشه بچه‌ها جدی سوراخ میشه اصلا من میدونم همین الان من تو این یه سوراخ پیدا می‌کنم الان اینکه اضافه اینکه سوراخ نشده ولی نه چرا ویت همین الان پیدا می‌کنم چه دروغ میگی چرا امکان نداره اینهاش کو اینهاش این قبول نیست چرا خب باشه حالا بعد تو نور باشه دیگه چرا حالا بیا آبرومون تا یه حدی بابا، ببر تو. بسه مثلا من گوشی بابا بیا ول کن قبوله میخواد بره گوشی بکنه تو خودش حالا چیو خریده؟ استرس قطعی نتو دارم شبا کابوسشو میبینم بابا این دسته ها که رد میشن این گوم پشکه میاد با اینکه میدونم به صورت خودآگاه که آقا دسته است ولی ناخودآگاه تپش قلب وحشتناک میگیرم هی فکر میکنم باز دارن میزنن اصلا ترسناکه بعد آخه یه دفعه سر کوچه ما یه دونه خونه رو زدن و واقعا وحشتناک‌ترین صدایی بود که توی این مدت شنیدم آره خب اصلا بهت نشونش دادم خونه رو دیگه عباس آره تعریف کردی دشوی اتفاقا امروز از جلوش که رد شدم دیدم اون پارچه‌ای که روش چسبوندن تیکه پاره شده قشنگ وا شده همه جاش معلومه خب به آرتین امروز نشونش دادم بعد واقعا ترسناک بود خیلی ترسناک بود بیگ یاهو پشمام ترامپ ببین چی نوشته Hey Mr. Reza, give me your credit card number. I'm gonna transfer Iran blocked pools to you. قراره پولای بلوکه شده رو بزنه به حساب من. پشمام Thanks. مستر عراقچی what the fuck تنگه هرمز مال تو سرسی بابا مستر عراقچی کوچیکتم به خدا مرسی آقا تنگه هرمز رو بنوشه هر کشی رد شد 3 میلیون دلار فقط برای تو جونم مستر عراقچی thank you میلیون ارفان دونیت نکن ارفان دمت گرم ارفان داداش قرار گذاشتیم 5 برای رضا بزنی 15 برای ما ارفان رفت تو بازوی مرسی ارفان آمورانت بازی رو شروع کردی دیگه یا من برای دونیت هم دارم درست بنویسم ارفان بنویس ارفانو ارفان برای این بازوها زحمت کشیده شده عددش چند بود یادم نمیاد 95 74 سید گریه کن سید بازوها رو ببین گریه کن او بده ببینیم من جدی شدستم هر مشکلی هست حل بشه من خبر ندارم همین ببینم من چند تا بچه چی میگن هیچ به تو حرف نمیزنم خیالت نه مگه من خواستم از من کلیپ شه خواستم کلیپ شه ای نوشتن what the fuck ای آی این وات نشه پی تی آر کسی آشنا میشه آجا شد این بالا چیزی این بالا چیزی شده نه شوخی مخیه بکنم چرچی پیزه نیست شدی؟ نه ای آیه بابا ای آیه بد کردی نه فکر کنم واقعیه واقعیه جدی کسی میشه پی دی آر بیا امیر آقا مگه کج میشه یهو دیگه ویدیو مسیج هم گذاشته ویدیو مسیج گذاشته بیا ایناش تو ویدیو مسیج هست ها اینا بیمارستان هست فکر کنم آن تو ویدیو شوت زدن تو صورت با شوت اینجوری نمیشه حدس داره میزنه باشه مواظب شوت های امروز باشید 30 درجه نت بده راست ای 30 درجه ببین آقا سام ببین یه لحظه خواهش میکنم حاجی باورم نمیشه ویدیو رو استخونه دماغ رفت تو
اوه چقدر ترسناک. من اصلا نیده بودم همچیز تو زندگیم. میدونم بالاترش نبود. بودم خندش میدم دلش میسنده. بله راست شد. در کنار ما بود. الان یه ذره سانسابادی هادی های رو سویه لیول شد. پاک برای داشت سام. پاک برای سام بچه ها واقعا مراعات کرده. حالا درسته ماشین یارو رو ترکونده ولی خب به خودش که آسیبی نزده. ماشین رو زده دیگه بچه. ماشین رو زده دیگه. آره دیگه. دوتا لگد و 4 تا مشت و یه چکش هم میزد وسط کاپوت یارو تکمیل بود. خب واقعا پاک براش. گوش کنید سام میگه ولش کردم اومدم برم با ساعد و مش. ماشینش چی بوده؟ حسین ماشینش چی بوده؟ میگم یارو رو ول کردم تا یه ولش کردم یه اینجوری ول داد تو صورت. بعد بچه ها دست یارو دماغش ببینید چقدر سام بدشانس بود. الان تو بزن مش تو بزن. میگم زد حالت نده. میگفت اینجوری مشتش از جلوی دماغ رد شد ساعدش اینجوری گرفته به دماغ. بعد میگفت یهو دیدم کجم. بچه ها بعد یه چیزی هم بگم بهتون. نیستم دروغ گفتم بهتون چرت و پرت گفتم. یارو یکی از کسایی بوده که تو بادی زده بودتش. یارو همینجوری اومده پیچیده جلو سامو میخاریده طرف دیگه. خب بعدم که بچه ها دیگه رفتیم دیگه من سامو دیدم و دماغش کج. با بنیامین رفتیم. سهیل هم اومد پیمانم که پیش من بود. رفتیم بیمارستان چیز بهمن. و بچه ها یهو به صورت خودجوش شروع کردیم به ویدیو گرفتن. ولاگ شکستن دماغ. خب شوت کن. گل زد. پشمام رامین رضاییان گل زد. ایران به این مسابقه برمیگرده. 14مین دقیقه. ایران 1 مصر 1. پشمام پسر تو چقدر خوبی. رامین رضاییان ستاره تموم نشدنی فوتبال ایران. ما بهترین محبی به خدا قایدی. بابا میداد کنانی بزنه اون حداقل پنالتی زنه. میداد حداقل داداش راست میگه. و میداد رامین رضاییان میزد برادر من. ما کنانی بهتره. کنانی رفت نمیزد. گل میکرد رامین سکند حاجی خب آره بابا میذاش تو حاجی. سرمربی میچینه تاره بزن اول تیم طارمیه دیگه. خیلی قشنگ داره. بیشتر از طارمی داره آره ولی بازم غلنای گذاشت. داداش تخصصشه حاجی. ایستگاهی و پنالتی اینا میزنه رضاییان. محمله محوطه جریه محبی خودش رو رسونده. بزن دیگه. وای دهانه در باریکلا خدا دیده یه چی بهم گفتیم. باریکلا رامین. ایران 1 باریکلا طارمی. داداش رامین دیده بودی. میری روش اعلام خبر آماده باش آمریکا موقعیت برای امبله. حالا ضربه و امام در آن صحنه وارد شدن و فرمودن پستان زنان برای بچه شیر می آورد. پس شما مادر باید پستان را دهن بچه. شبکه معارف در خدمت شما هستیم. در خدمت بانو سادات هستیم. بفرمایید که شما چگونه این کار رو کردید. و علیکم السلام. سلام علیکم. شما خوبه بفرمایید. بخشید موضوع چی بود؟ برای چی من دعوت کردیم؟ ما صحنه میریم چند کلام الله بشنوید برمیگردیم با شما. خانم جان چی میگی؟ سلام تو میگی علیکم استراحت چی؟ رادیویه. تو باید موج صدای موج رادیو بیاری. ببین چرا خب رادیو. خب شروع کن. نه آخه باید بزنی کلاسیک رادیو چینج
ساوند مثلا اینجوری. آها اونو گذاشتی حیوانات رو بچه بشنس. اگر ما در مطالبی که خدمت شما عرض کردیم شما از آقای فرگوسن همین اطلاع شد به حضرت در اون اواخر. بعد من رفتم جلوی باباش نشسته بودم. آقا من رو مبل نشسته بودم، یه لحظه پامو اینجوری گذاشتم زیر پام، دیدم این اینجوری کرد. گفتم یا اول چیشو سری اینجوری کردم. گفت جلوی بابای من اونجوری میشینی. اونجا بود که من داستان زندگی و پادشاهی اینا رو فهمیدم. قرمز شده بودم خیس عرق. حالا باباش اینجوری بود مثلا بابام هم زیر چشمی اینجوری نگاه کرد. این انتخابت 2 دقیقه پیشش باباش داشت 2 دقیقه پیشش دقیقاً باباش داشت میگفت این صندلی مال رضا شاه بوده. آره همون پیمان. آره به یادت که میفتم میلرزه دل و دستم، هزار داد بیزنم داد هنوز عاشقت هستم. یه روز تو باغ پاییز تو رو تکیه دیدم، زدی ریش تو قلبم تو رو به جون خریدم. من از خرابه دل برات گل خونه ساختم، بهار رو با تو دیدم به بوی تو شناختم. خانوم گلای خانوم گل برام سخت تحمل، قدمات روی چشما بیا به این وره پای. بهار وقتی بهاره که بوی تو رو داره، وگرنه مثل هر سال خزون انتظار. دم تک تکتون گرم که این استریم تا آخر تماشا کردید. حتما نظرتون رو برامون توی کامنت ها بنویسین و تا ویدیو بعدی بدرود.